خدا شاید از دفعه اول است که من اینو باز کردم. اینم موتور AMG است که داخلش هم ببینین میتونی از این به این شکل استفاده کنی یا اینجا پایین بیاری و تایرای ببین تایرای مثل تانگای چیندار است، چی میگه از اون قسمی هستن. با خدا قسم است من زمانی که موتور خریدم من برای چند ماه نمیفهمیدم که من جک و اندل پای از کجا هست. تا فعلا چیزایی دیدین که هیچ وقت ویدیو ندیدین یا نشان نداده میشه دوباره و از چیزای جالب ترش هم هست. سلام با همگی، خدا کنه که همه شما جور و صحتمند باشین. ما در مورد این موتور هیچ وقتی ویدیو نگرفتیم که تمام مشخصات از این برای شما ما شرح بدم که موتور چی مشخصات داره، تایرای ازی، ماشین ازی، داخل ازی، هیچ چیز در مورد ازی نگفتیم. بسیار کم ویدیو ساختیم. در این ویدیو میخوایم که در مورد این موتور صحبت بکنیم که چی خصوصیات داره، داخل این موتور چه قسم است، بیرونش چه قسم است و چقدر کامفورت است یا این که سپورتی است. تا انتهای ویدیو ما را ببینید باشین. اگر این قسم ویدیو دوست دارین حتما کانال ما را سابسکرایب داشته باشین. اولتر از همه این پوز موتور است. ببینید بچا AMG است، پاکت فول AMG است و به خاطر از اینکه وقتی که AMG باشه پیشرویش هم میباشه، پشت سر هم بهتون همچنان نشان میدم. پیشروی از یک از پلاستیک است، سابقا نمیفهم آینی بود یا چی، ولی فعلا پلاستیک زده. یکی از مشخصات از اینکه شما بفهمین این جی کلاس بعد از سال 2025 ساخته شده، اینی لوگو ازی می باشه. لوگوهای قبلی ازی فقط لوگوی مرسدس یا اینی لوگو بود، ولی فعلا لوگوش از خود چیز آمده، از AMG را میگذارن. مرسدس هایی که بعد از سال 2025 ساخته شده تمام از اونها از این لوگوها می داشته باشه. رنگ ازی رنگ مت است. مت که شما میفهمین که جلایش نداره، برخلاف موتورهای دیگه جلایش البته رنگ نفهم چی بوده. البته رنگش جلایش نداره و یک رنگ مات تیره است. چراغاش کمی تغییر خورده نسبت به سابق فکر میکنم. داخل چراغ از LED است، یعنی داخل چه قسم باید بگم وقتی که موتور روشن میشه، حالا ببین من کلید زیر بزنم و کلیدش هم به این تگ رنگ به تگ قواره کلید داره. وقتی من کلید زیر بزنم روشن کنم فقط چراغای دور از این روشن میشه. نظر من که خیلی قشنگ است. وقتی خاموشم بکنم بالا 3 بار تیوک میزنه و خلاص بسته میشه. تا اینجاش که خیلی قشنگ بود. داخل ویدیو بسیار چیزای قشنگ دیگر هم خود دیدین. حالا بریم داخل از این ببینیم. ما موتور میخوایم بیرون بیارم، به این منطقه بگذارم شه و داخل بیرون موتور قشنگ بریم در موردش صحبت بکنیم. دیگه چیزایی که داخل موتور هست. صدایش خب میبینید که چقدر بلند است، نه؟ صدایش هم بشنوید. فعلا ماشین با خاطری که گرم است صدایش ذره بلندتر میباشه، ولی میریم دیگه جایش هم میبینیم با کمی صدای ماشین آرام شوه که بتونیم ماشین بشنویم. فعلا صدای ماشین آرام شد به خاطر که تازه روشن شده بود، صدای ذره بلندتر بود. مال ما خاموش میکنم. پس بریم اول از پشت سر شروع بکنیم. اینجا موتور میبینین ویاش است. یکی بدر میفهمین در آلمان هر دقیقه باران یا میباره، اول باران یا سر میکنه این تو خط میکنه. V8 هستم، یعنی موتور 8 سیلندر داره و بی توربو هست، یعنی دو دانم توربو هم داره. این تایرای ازی هست. تایرای ببین تایرای مثل تانگای چیندار است، چی میگه از اون قسمی هست. و همچنان تایرای ازی که ما گرفتیم از خود کمپانی AMG هست. اینجا ببینین تایرای AMG هست، بریکاش هم AMG است به خاطر که فول پاکت است و این قواره البته بیرونیش هست. پشت سرش هم تایرای شکی هست، فرق خاص نداره. مگه زیاد پشت سر بریم بازم گفتم که AMG است. اینجا یک لوگوی دیگه AMG داره و اینم از پشت سر موتور است. یک کس از پشت سر میبینه به این شکل میبینه و اینجا هم G63 یعنی مدل موتور است که AMG G63 است. داخل از یه ذره گد و ود است به خاطر که روز موتور شوشته بودم. اینی که از جان پاک موتور است، 1600 بچیم چه قسم یک داره که جای موتور اگه تر باشه بندازی خشک میکنه، خیلی هم قوی. اینم چیزی هست که ما گرفتیم میشه 1400 GSM است. بین 60 تا 140 فرانهایت میتونیم که تا اون وقت بوشه میشه. 120 در 80 سانتی متر است. بچه یگانه خوبی که داره اگه شما موتورهای ماد دارین یا موتورهایی که میخواین زودتر خشک بکنین، هر قدر که GSM از بلندتر باشه به ما اندازه میتونه که هوا به خود جذب بکنه و هیچ لکه در موتور نمونه و هر زمانی که موتور بوشین این کار میشه. خب این برای شیشه پیشروی است و اینیم یک جای دیگه است که پاکاری موتور است. این برای شیشه موتور است که از کمپانی شیل گرفته میشه و اینیم یک از کمپانی نامش یاد نرفته دیگه. اینی کمپانیش از خلاصه مطلب از داخل
آمازون گرفتیم. این برای تایرایش هست. مثلا این تایرها را بعد از اینکه شستی به خاطر از اینکه قواره مات خود بیره یا تایرها سیاه بزنه جور کردیم. این شامپوی از این موتور است. شما ببینید وقتی ما خوردیم در افغانستان ما خودمون شامپوی مخصوص نداشتیم، ولی موتور شامپوی مخصوص داره که به خاطر رنگ مات است و اینی هم بعد از اینکه کل کارش خلاص میشه امرا بازی میری چیز میکنی. موتور مثل جلایی که برای موتورهای عادی داره ولی یک جلای خاص دیگه داره که موتور ماتر میسازه و این هم به خاطر تایرایش هست. بذار بهتون وا کنیم میره که تایرای زیرا برش میکنی و وقتی تایر رو برش بکنی کمی که داره. خب ببینید که چی فرق میکنه. اینجا تایر است نه، وقتی که برش بکنی به این شکل البته وقت باید تایر باید پاک صفا باشه. خب تایر باید پاک صفا باشه به این شکل که زدی چند دقیقه بعد تایر اینجا سیاه‌تر میشه، تایر مقبول‌تر معلوم میشه نسبت به اینکه نداشته باشه. البته زمان اپلای میکنید میندازی که زمانی که موتور چیز باشه، موتور شسته باشه، تایرها پاک باشه. البته تایرهای موتور پاک است، داخلش هم میبینین فقط از خاطر آب و هوای اینجا به این شکل می باشه. پس میده باز دوباره بسته میکنم. لوازم دیگر هم نشان میدم اینجا. شما موتورهای رولز رویس از این چتری داره. من از من چتری من زمانی که ساعت من خریده بودم پاتیک فلیپ اینو برای من داده بودم. و یک چیز دیگه اینه داره، ما تا بالا یک بار با بهنام بازش کردیم، باز اساسی نکردیم که چی هست. یک تور ورسته، توری که در پشت سر موتور مفته. با اینکه برای شما میره وا کنم اینی هست در پشت سر موتور آمده. ما از هیچ گاهی تا بالا استفاده نکردیم، امروز بازش بکنم که چی هست. به این شکل یک تور یا جال هست که را فکر کنم از بالا بسته میکنی به اینجا که در اینجا که از یک طرف و اون طرف چیز نشه. پس بسته کنم بدر حوصله نیست که من از استفاده هم بیازم ندارم. که مثلا پشت سر موتور پر میکنی از مواد یا این موتور باز از این طرف از تول بکس چیزا بدر نپره پیش روی که به خاطر از اون جال است. اون دفعه دیدین که در موتورها یا بسته میشه، یعنی ایناش وصل میشه به اون اینجا اون پایین. اینجا یک جای داره، اینجا جایکا داره، در اونجا وصل میشه و در غیر صورت نمیفهم که از دیگه کجا دیگه استفاده میشه. من باید ببینم که چگونه نصب میشه. کلمه بعد شاخ نزنم که اونجا یه دفعه ببینیم که خرابی کردیم. اینم داخل از این میگذارم. تا فعلا چیزایی دیدین که هیچ وقت میدیا ندیدین یا نشان نداده میشه تا بالا. چیزایی رو دیده رویستین و از چیزای جالب ترش هم هست. شاید شما فکر بکنید که جک و اندل پایه و یا یکی هست از موتور در کجا هست. به خاطر که به خدا قسم است من زمانی که موتور خریدم ما برای چند ماه نمیفهمیدم که من جک و اندل پایه از کجا هست. اگر موتور تایر پنچر شده که پشت سر دونه تایر دیگه داره دیگه ما چه رقم پردم من به خدا نمیفهمیدم. میره پاکاری ماشین است. خلاص کارا باید نبکشم از اینجا. اینم اینجا برات بگذارم. اینی هست که یگان وقت یگان جای میری به در دستای کتل میشه پاک میکنی از توسط ازی گیر مانده یک قسمال تر است و 4 دونه آلمان به خاطر که موتور 4 نفره است 4 دونه ازی باید میشه وقت باشه. اینی هم یک دونه کیت امرجنسی است فکر میکنم. اگر کدام حادثه میشه اون کسی حادثه میبینیم این چیزای امرجنسی یا ازی است. این دفعه اول از خدا شاهد از دفعه اول است که من باز کردم. ولی یک مشکل است اگه یاد نداشته باشی سنگین جریمت میکنه. اینیم از ماهیگیری مانده بود دیگه میری دهنه ماهی را چنگه که گرم باشی میگیری. اینم پشت سر موتور بتون پاک صفا کردم و بسته میکنیم. یک چیزی که موتور و آشناس همگی را میفهمن و دوستش هم داره صدای موتور است که به این شکل تمام دروازه‌اش باید محکم زده شود. به این شکل یک صدا باید داشته باشه. بریم جای دیگه موتور ببینیم، داخل موتور ببینیم. از نظر اول بریم از نظر کسی که میشینه ببینیم که یک روز بخیر شما رو در موتور ما بشونم. پشت سر موتور اول ببینیم. اینجا به درگان کثافت یاره که میبینین گناه من نیست. کسایی که در این پشت سر میشینه گناه از اوناست. که فهمیدی اینیم چوکی پشت سر است که چوکی‌های پشت سر سیت گرم کن داره، یعنی اگر بزنی موتور اینجا سیتا گرم میشه. کسایی که در پشت سر هم هست از این لذت ببر از گرمی موتور. و اینی که از برای اندیولای ما که بدر خورترک می باشن کلان نمی باشن این بر از اونها جایت مثل تفلا ورسته یک جای میتونی از این به این شکل استفاده کنی یا ایره پایین بیاری و از اینجا گلاس های قهوه یا این که یگان نوشابه بیاره بذاری ایره هم پایین بکنی. میتونی که اونجا مثلا ایره بالا پایین بکنی نیاز نیست. تا اول شما حدس بزنید که اندل پایه یا از کجا هست و این هم گرم کنه سرم کنه پشت سر هست.
دو دانه فست چارجر داره که فست چارجر را وقتی که بزنین موتور چیز میشه، تلفنتون خیلی سریع چارج میکنه. ما هنوزم ما پلاستیکای اینجا رو نکندیم به خاطر که اینجا میشینه. نگاه تا پای خود اول باید اینجا بانن و بعدش پای دوم اونجا بانن به این شکل. از این که آمدن دستگیر اینجا هست مثلا، یا هم که بدون دستگیر میتونه کزینی محکم بگیره که برای ساخته شده. به این شکل یک پای میمونی، پای دیگه که اینجا هسته اینو میگیری اینجا میشینی. اینی به شکل هسته که درست بشینه و درست به این شکل پای میشه که به خاطر همون از خاطر میره ماندیم و ببینم که پاره شده به خاطر که من پای خود اینجا اول میمونن. و اینجا هم کسی که پولی موتروان میشینه سیتا تا بالا میشه با این مثلا سویچاش کلگی میفهمه، مثلا پایین بالا با این میشه دستی نمی باشه این قسم. و اینم که کمربند است و با اینجا میشینی. اینجا که وقتی میشینی پایت که ماندیال شیشه یاد بود نگان تو سرش بد نخوره. داخل که میشینی خیلی قوی است این چیزی که این رسمت جنگ بود وقت نه که اینجا میگیری سلایت پولید بود از اینجا محکم میگیری تو فایر میکردی. و اینی هم دیده است که نفری که پولی ما میشینه دید داره و اینجا ما میشونم همیشه وقت اشترینگ است. آلومینیوم از طرف هم میبینیم حتما. اینی منطقه که از دو دانه چارجر داره، فست چارجر یکی دو دانه یا کاملا بسته میشه. و اینجا هم یک چارجر وایرلس داره که تلفن اینجا میگذاری خودش چارج میکنه. باشه من تلفن رو یک دفعه بانم کار دروغگویی نشیم. اینجا چارج گرفتید و اون چارجر دیگه هم اونجا هست. اینجا مسائلی که تو ساجق ماجق میمونم یا عطر و فلان و بسمدانیم اینجا هست. یگان زره چیزایی که دستارم روش پاک بکنه، یگان مشکلات یک پیش به کسی بشه. عینکای هم هست، یگان بنداج است و تایمر برای پارکینگ هست. بریم چوکی موتروان رو ببینیم. خب اینی دستگاه است که چوکی موتروان داره نسبت به دیگران فرق میکنه. اینی به خاطر تا بالا بردن شیشه های پیشروی پشت سر است که موتروان نمیشه انجام بده. شیشه های عقب یار از اینجا کنترل میکنیم. چوکی است اینجا گرم کن داره، سرد کنش هم نگرفتیم به خاطر پورشه هم داشت اصلا موضوع استفاده نمیکردم. اینی منطقه لایت ها یا موتور است که از اینجا لایتایش روشن میکنی و خاموش میکنی. اینجا اگه ببینید لایتایش روشن و خاموش میشه اگر مثلا فول بکنی یا ولی فعلا که موتور سویچ نیست. و بعدش وقتی که میخوای موتور شروع بکنی سویچ میکنی و تمام روشن شد. این دروازه رو بسته میکنی، صدا رو شنیدین میبینی صدا همیشه وقت میباشه ولی صدایش وقتی که دروازه رو بسته بکنی صدا خیلی کم میشه. و اینجا هم یک دونه روف داره که به این شکل مثلا باز و بسته میشه که اگر ایمجیش بگیرین یا غیر ایمجی فکر میکنیم که همیشه وقت همراهش میباشه. و میتونی که مثلا باز بکنی، نیمه باز میتونی یا کاملا باز میکنی یا کاملا بستهش میکنی که صدا یارو نشنوی. اگر هوا بسیار خوب باشه باز میکنی، نباشه نیاز نیست. و این لوک هست که از داخل میتونی که کل موتور رو ببینی و پیشروی و پشت سر رو. و این هم شیشه که شیشه عقب هست. این یک دانه چیز داره، اسپیکر داره، اون دیگه اسپیکر داره، دیگه اسپیکر اینجا داره، پایین دیگه اسپیکر است، اینجا دیگه اسپیکر هست، اینجا دیگه اسپیکر است. اسپیکرها یعنی 3D داره، یعنی چهار طرف موتور کاملا صدایش میونه. اگر اون آهنگ یا اگر بانیم صداش هم خیلی بلند است. با نگان خواندن بانو خدا کنه کپی رایت نخوریم. خب این خلاص کردیم. حالا کامera اینجا میمونم، پس دوباره به جایش میرم و یک داخل موتور برای شما باید نشون بدم. ماشین خود اصلی موتور پارک کردن از این یک جنجال خدا است. موتور بسیار کلان است، درست نتونی که پارک بکنی میزنی موتور بدر یک بغلش برات نسخ کده میمونی. کامera میبینی که در موتور اندیوال ما نخوره بدر. خیلی زیاد فرقش کم از ببینه، بسیار فرق کم داره. دو دانه خط دارم ما، خطایی که در اون داخل است رو باید برابر بکنم با خطا و بریم پشت سر به خاطر که جای همسایه رو نگیرم و همچنان موتور به شکل درستش پارک شد. و اینجا وقتی که نزدیک میشی صدای موتور فرق میکنه، یعنی دیگه پیش پشت سر نرو که جای نمانده. و فعلا هم هنوزم یک بلست دو بلست جای حتما اونجا مانده. خب سوال هنوزم پیش ما هست که جک و هندل پای موتور کجا هست و یا هم نداره اصلا. خب موتور دوباره رو خاموش کردیم. جایی که باید پیشروی موتور باز بکنیم اینجا هست. این منطقه فوز موتور باز شد
حالا ببین یک جای خوبی دیگه برای شما نشان میدم. البته این باز شده فعلا، ولی ببین جک هندل پایه برای شما من نشان میدم. در این سمتش هم نیست، اگرچه شما میتونین چوکی ها را به این شکل باز بکنین. پشت هم ببینین که میزد یک کنیم بلس دیگه جای ماندن است. ولی به خاطر که در آلمان هر چیز حساب سکیوریتی و سیستم ایمنی از دور آنقدر یا پیچیده میکنن که اصلا تو بیخی رای تگم میکنی. که جای ندارم من این مشکلات باید موتر اینجا بگذارم. از اینجا میایی بالا میکنی. اینی 3 اشاره هست که در گوتوبان یا اگر موترتون کدام وقت خراب میشه را میکنین و این سیمایی هست که چوکی را گرم میکنه و این منطقه را وقتی که باز میکنین اینجا جک هست که 3 تن میتونه همراه خود ببره. ببینید اینجا 3 تن وزن میتونه همراه خود ببره و اینجا اونم رنگ و بدر پیچکش و پیشته و ترت و لغته که امروش تایر باز میکنی هست. یعنی خدا شاید است ما ماها نمیفهمیدیم که داره. من میفتم یکان تا آردر بکنم برزی چون نداره و اینی هم تایر پشت سرش هسته. راستین نگفتن امانه که در مورد تایر بگویم 295 40 R22 یعنی R بزرگیش هست، یعنی حلقهش چقدر بزرگ است، 40 هم برش هست، 295 هم تمام تایر که چقدر میشه. و این هم موتر AMG هست که داخلش هم ببینین AMG و اینجا الکساندر مچم آبغین است. چی است اینی فرد کسی که نامش اینجا زدگی هست، یعنی آدم این موتر رو جور کرده. اگر شما کارخانه مرسدس ببینین، مرسدس های نورمال هست اونا دیستی جور نمیشه، اونا توسط ماشین و ربات بسیار چیزای کمش دیستی جور میشه. ولی اینی موترها وقتی که علامه AMG اینجا در بالایش می باشه اینا تمامش با دست ساخته میشه، یعنی تمامش با دست. این یکی از سرویس هاش هست که من انجام داده بودم که وقت 1935 کیلومتر رفته بود. AMG 22 باشیم چه قسمی و این سرویسش بود که یک لیبل میزنه که سرویس شده در این تاریخ در این پیش فلانه. این جای هست که او پاشک شیشه هست، جای روغن است یا مبلین موتر هست و این هم منطقه آبیایش هست. نمیفهم از چی هستی. این سپر موتر هست که انجن هست که انجن هم محکم میگیره به دیگه خود. این هم که هست گرمی از این نزنه و بالا رنگ خراب نکنه او هسته و در کل این پیشروی موتر است. من زیاد در موردش نمیفهم. اینجا هم لایتایش هست، اگر میخوای لایتا را دستکاری بکنی اینجا را باید باز بکنی. قبل از او باید بری چیز زیرا بخونی که چگونه باز میکنی، کتابکش بخونی باز بکنی. برای من زمانی که من این موتر خریدم برای من گفته شد که لطفاً این موتر پیش مستری یا هر مستری که در میبینی پیش از اون نبر، فقط و فقط در مرسدس در بخش AMG برشه که ما را چک بکنیم. پیش اگر کدام کسی دیگه میبری دستکاری میکنه خراب میشه، کل ملامت تو سر تو هست، یعنی ملامتی سر تو هست و تو جوابدهی هستی. به خاطر این موتر 3 سال گارانتی داره، یعنی در مدت 3 سال هر مشکل انجین گیربکس پیدا بکنه اینا پس دوباره تعویض میکنه، شاید جورش میکنه یا هر نوع مشکل داشته باشه. اگر در 3 سال یا در 3 سال که میگذره تو ببری پیش یک مستری که مثلا احمد مستری فلان و بسمدان و این خراب بکنه دیگه مرسدس غرض نداره تا و میگه که بعد خودت میفهمی و موترت میفهمه برو هر قسمی که جور میکنی به خاطر که کسی دیگه باز کرده و خرابش کرده. پس این باید متوجه باشیم کسایی که AMG میخرن اینم با آسانی بسته نمیشه، باید خوب محکم بزنی که بسته شه و این مقبولی موتر به نمی است که به این سختی باید بسته شود. اینی کامریش است، یک کامری پیشروی، اینی سنسور است، اینی سنسور است، بغل دیگه سنسور داره، اینجا دیگه سنسور داره. 2 دانه کامری جانبی پیشروی، 3 دانه کامری سنسور اینجا داره که یکیش ارتفاع را میبینه، یکیش مثلا فاصله بین تو موتر دیگه را میبینه و اینجا اگر به این سنسورهای دیگه واقع شده یک سنسور اینجا هست، یک سنسور اینجا هست، یک سنسور اینجا هست، یک کامری دیگه اینجا هست. سرم دیگه بالای خود. خلاصه مطلب اینی کل از این موتر بود. اینجا جای باک تیلش هست. تیل 98 باید سوپر برش بندازی همیشه وقت و من از ارال مندازم 102 اکتان مندازم. این جای هست که بدر تیل مندازی. این هم از AMG هست. و خلاصه مطلب موتر پرفکتو هست، خیلی هم دوستش دارم. موتر همش میگه که به شکل بسته بکنیم بدون از اینکه
کلیک بکنی سویچ یا فلان قسمت. اینم بود ویدیو در مورد این موتور. من میتونم 2 ساعت 3 ساعت دیگه در مورد این موتور صحبت بکنم. مثلا نو گیر داره که در نو گیر از بالاتر از 220 میره و لیمیت از این موتور 220 میل بالا نمیره. یعنی که دیگه موتورها مثلا پورشه بیارم تا 300 برده بودم ولی این موتور نمیتونه 220 بالا برم چون لیمیت شده. چرا؟ به خاطر که این موتور 4 کنج است. هوا خانه میکنه هم در پوزش هم در اینجا، سر صدایش بسیار بیشتر میشه و امکان از این است که موتور زیرش خانه بکنه هوا و شاید هم چپه شوه، شاید هم مشکل پیدا کنه. از اون خاطر 220 اجازه نمیده که بالا بری. این موتور برای شهر است و برای بازار است و برای چیز کلاسیک که نگاه میکنی مثلا لوکس میباشه، نه به خاطر دواندن مثلا بیش از حد. اگر از این قسم ویدیو خوشتان آمد حتما کانال ما را سابسکرایب داشته باشین، این ویدیو را لایک بکنین و منتظر ویدیوهای بعدی باشین. در کامنت هم بنویسین دیگه در مورد چی چیزا ما برای شما ویدیو بگیریم و اینم نظر و درخواست شما عزیزا. من یک ویدیو در مورد موتور خود ساختم. شب و روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما. میبینید تا در ویدیوی بعدی. اگر از این قسم ویدیو دوست دارین برین داخل کانال، ویدیوهای مختلف دیگه هم گذاشتیم، هم از رشد فردی، هم از روزانه خود و هم از هر چیز دیگه که شما در فکرتون میرسه. ما در مورد از ویدیو ساختیم و همچنان ادامه میتون ساختن. حتما در کامنت ها بنویسین که چه نوع ویدیوهایی بیشتر شما میخواین ببینید.